بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در این ایام در شبکه‌های اجتماعی یک گروه افراطگرایان، خصوصا اون نفرانی که از افغانستان بر ضد ملت تاجیک، بر ضد تاجیکستان دعواهای بی اساس دارند، در یوتیوب و دیگر کانال ها دور میزند. اونها خودشان را مولانا میگویند. حیف مولانا. یا که مولوی میگویند حیف مولوی، که اونها مولانا هم نیستند، مولوی هم نیستند، بلکه یک افراطگرا هستند. آدم بدبخت چنین کار را میکند. اینها به نام عبدالقدیر حامی و مولوی فیروز مولوی میگوید خودش را. لیکن باید هر یک انسان اول به خودش نظر کند که او کی است. او کی است که چه حق دارد که برای تاجیکستان، بر ضد تاجیکستان جهاد اعلام میکند. من در یک شبکه اجتماعی نگاه کردم، خودی همه عبدالقدیر در یک مسجد امام خطیب است، در سر منبر ایستاده صحبت میکند، جنگجوی میشود، زنازنی میشود و در همان طالقان این را از مسجد بیرون میکنند. جنگ بین مردم همیشه تا درجه میرسد که نماز جمعه ویران میشود. امروز عبدالقدیر ملت تاجیک را نصیحت میکند. اول خودش را بیند، نگاه کند که وی کی است. همون جنجالی که عبدالقدیر کرد و نماز جمعه را ویران کرد، مردم را از نماز بی نصیب گردانید. حرکت مسلحانه شد در اونجا، در مسجد طالقان. این عیب نیست؟ امروز باید عبدالقدیر و اون کسانی که با نام فیروز و دیگر دعواها میکنند بینند که تاجیکستان کجا است و افغانستان کجا است. 45 سال این جانب انا همین مردم با کثافتی سخنهای شما مولوی ها و مولانا ها به نام مولوی مولانا ها جهاد اعلام میکنید، یکدیگر را میکشید. حرکت اسلامی است، جمعیت اسلامی است، حزب اسلامی است، همه جهاد اعلام میکنند بر ضد یکدیگر. کی را میکشند؟ افغان را میکشند. 40 سال 45 سال این جانب افغانستان با خون آغشته است. عیب کی است؟ عیب مردم عادی نیست، عیب شما باری ملاها است. این هم اعلام میکند که کسانی که وفات کردن رحمت الله علیه شهید است. اون طرف هم اعلام میکند که شهید است. یعنی گویا که جنت پر از افغان باشد. ملت افغان یگان عیب ندارد. شما بارین آدمانی بی‌معنی که سخن را نادانسته میگویید، اسلام را سوی استفاده میکنید، عبدالقدیر و یا فیروز و دیگرها، باید به تاجیکستان نظری بد نکنید.